بسم الله الرحمن الرحیم. با نام خدا. دومین درس خود آغاز میکنیم از قسمت برنامه ورد به ادامه درس قبلی خود. روز قبل ما تب کنترل فایل خلاص کردیم. امروز میایم بالای تب کنترل هوم. در تب کنترل هوم اولین بخشی که ما میخوانیم بخش کلیپبورد است. در بخش کلیپبورد ما مثلا به خاطر از اینکه بخش ما کار بکنیم اول باید ما یک متن داشته باشیم. به این شکل مثلا ما یک متن تایپ میکنم، یک قسمت متن خودم میایم انتخاب میکنم. به این شکل متن خود انتخاب میکنم. با مجرد که متن خود انتخاب کردم در قسمت کپی و کات فال میشه. کات متن ما رو چی میکنه؟ متن ما رو میورداره کاملا انتخاب. ما اگر بخوایم یک قسمت متن جای به جا بسازیم، مثلا این قسمت میخوام جا به جا بسازم، دیگه میخوام انتقالش بدم، با مجرد که مکات بگیرم انتقالش میده. یک قسمت دیگه به کاسه خورم میمونه، با بگم پیست بام چی میکنه؟ اضافه میکنه. از دو قسمت گرفت در یک قسمت اضافه کرد. اگر یک قسمت متن خود انتخاب کنم بخوایم که تنها کپیش انتقال کنه، یعنی تمام متن از این قسمت انتقال نکنه، فقط کپیش انتقال کنه، با اون صورت با ما کپی میگیریم. با مجرد که کپی گیرم یک قسمت کارت خود بانم کنترل وی بگویم پیست میکنه، یا از این قسمت میتونیم ما متن پیست کنیم. و همچنان ما یک قسمت متن خود به این شکل ما دیزاین میتونم. مثلا من میره بزرگش میسازم یا یک دیزاین مثلا رنگش تغییر میتونم و همچنان به این شکل فرمت میتونم. میخوایم همین دیزاین که در این قسمت ما دادیم، همین قدر زحمت که در این قسمت ما کشیدیم بالای ازی هم تطبیق شود، همین تغییرات بالای ازی هم تطبیق شود. با او خاطر این قسمت کارت خود میگذاریم، میریم فرمت پوینتر انتخاب میکنیم. فرمت پوینتر انتخاب کردیم، میایم بالای متن دیگه خود این متن هم انتخاب میکنیم. با مجرد که انتخاب کنم طرف چپ ماوس رها کنم چی میکنه؟ متن در این قسمت تطبیق میشه، بالای ازی هم فرمت تطبیق میشه. خب دیگه در این قسمت ما چی داریم؟ پیست چی میکنه؟ متن ما را از یک قسمت به قسمت دیگر میچسبانه، یا مثلا کپی زمان که ما کپی کرده باشیم در از یک قسمت به قسمت چی میکنه؟ متن ما را انتقال میده. پیست کنترل ای متن خود انتخاب میکنم. من میره چی میگیرم؟ کات یا کپی میگیرم. با مجرد که من کات میگیرم یا مثلا یک قسمتش میخوام کات کپی بگیرم، اگر این من کات میگیرم به این شکل باز میایم یک قسمت دیگر مثلا من کات میگیرم یا کپی میگیرم. کات و کپی روش یک بار انجام میدم، مثلا یا کپی میگیرم یا کات میگیرم میشه. میخوایم که در این قسمت متن چی کنم؟ دوباره ما پیستش کنم، یا مثلا میخوایم در صفحه بعدی کنترل انتر میزنم، در صفحه بعدی میخوام در این قسمت چی کنم؟ متن خود اضافه کنم. با مجرد که پیست بگم به چی میشه؟ اضافه میگم. اگر یک بار دیگه ما پیست کنم باز هم امی متن با ما پیست کرد. ما دو بار کپی گرفتم، اما یک بار دیگه با ما چی کرد؟ کپی اول که گرفته بودم کپی دوم چی شد؟ کپی دوم پیست شد، اما کپی اول پیست نشد. اگر خواستیم که کپی ها تمامش حافظه کمتر باقی بمانه، در اینجا میایم کلیپبورد چی میکنیم؟ فال میکنیم. با مجرد که من کلیپبورد فال کنم هر قسمت رو کپی میگیرم، حافظه کلیپبورد چی میشه؟ ثبت میشه. زمانی که میگم کپی حافظه کلیپبورد آمد، این قسمت کپی بود از قبل، مثلا من این قسمت رو میخوام کپی کنم، با مجرد که میگم کپی حافظه کلیپبورد چی میشه؟ ثبت میشه. یک قسمت دیگر هم کپی میکنم، حافظه کلیپبورد به این شکل درج میشه. اگر خواستیم که این متن در قسمت دوباره ما پیست کنیم یا اضافهش کنیم، میتونیم از این قسمت اگر بگیم پیست آل تمام میشه چی میکنه؟ پیست میکنه. اگر بگیم کلیر آل تمام میشه از این قسمت پاک میسازه. قبلا که کپی میگرفتیم، اگر کپی دوم میگرفتیم، کپی اول از حافظهش چی میشد؟ از حافظهش از بین میرفت. کپی اولا نمیتونه حافظه خود حفظ کنه. حالا میتونه که هر قرار کپی که ما بگیریم حافظه خود در اینجا میتونه داشته باشه. با زمانی که بالاش کلیک کنم در اینجا چی میشه؟ هر قسمت کرسر ما باشه اضافه میشه. هر قسمت رو که خواستم میتونم اضافه کنم. کنترل ای انتخاب میکنم، کنترل اکس چی میکنه؟ کات میکنه. زمانی که کات کردم میایم در این قسمت بالای پیست اسپیشال. مثلا در این قسمت ما از این قسمت اگر بیایم که در این قسمت ما چی داریم؟ keep source formatting، یعنی میگم تمام فرمتی که در منبع اصلی است همون فرمت چی کو با ما پیست کو. این قسمت تمام فرمتی که همون رو پیست میکنه. اگر این را انتخاب کنم merge formatting، بدون فرمت بر ما چی میکنه؟ پیست میکنه. اگر این آپشن دیگه انتخاب کنم keep text، اونی فقط تکست چی میکنه؟ بر ما کپی میکنه، دیگه چیزو کپی نمیکنه. مثلا کنترل زائد دوباره میخوایم متن ده ما در این قسمت مثلا چی می داشته باشم؟ یک جدول می داشته باشم یا مثلا یک شیت می داشته باشم. به این شکل من یک شیت دارم. با مجرد کنترل ای انتخاب میکنم، کنترل اکس کات میگیرم، تمام میشه. میخوایم دیگه چی کنم؟ پیست کنم. اگر از این قسمت بیام این خود تمام میشه پیست میکنه، از این قسمت بیام چی میکنه؟ merge formatting، بدون فرمت. و از این قسمت اگر بیام فقط تکست با ما کپی میکنه.
کنترل زد مثلا ما اینجا یک جدول می داشته باشیم، میم از قسمت انزرت یک جدول اضافه میکنم به این شکل جدول دارم. اگر خواستم کنترل انتخاب کنترل اکس کاتش میکنم، اگر در قسمت پیس اسپیشال برم در اینجا چی میکنه به این شکل بدون فرمت پیش میکنه و در این قسمت هم چی میکنه تنها تکست بر ما کپی میکنه خلاص. و همچنان ما در این قسمت پیس اسپیشال داریم. زمانی که بالای پیس اسپیشال برم در اینجا فرمت های مختلف به شکل فرمت های مختلف من میتونم میره پیست کنم. مثلا مایکروسافت ورد داکیومنت آبجکت به شکل آبجکت چی میکنه پیست میکنه. زمانی که بگیم به شکل یک آبجکت پیست کرده، یعنی تغییرات فعلا من در این قسمت آوردن نمیتونم به شکل یک آبجکت در اینجا میتونم میره من خورده بزرگش هم بسازم. و همچنان میریم از این قسمت پیست اسپیشال اگر خواستم که بدون فرمت یا تمام فرمتش تکست کپی شوه یا بدون فرمت یعنی هیچ اصلا فرمت نداشته باشه کپی شوه. خب با فرمت های مختلف ما میتونیم متن خود که کپی گرفتیم دوباره چی کنیم پیست کنیم. مثلا در فرمت آبجکت میتونیم یا در فرمت چی تمام فرمتش میگیم بیا یا در قسمت ان فرمت بدون فرمت. زمانی که کوکی بگیم بدون فرمت چی میکنه متن ما رو پیست میکنه. یا هم میتونیم با اشکال مختلف به شکل چی به شکل مثلا میخوایم که به شکل یک پیکچر کپی کنه به این شکل. اگر خواست بینم میتونم خورده بزرگ هم بسازمش یا در قسمت دیگر انتقال میدیم. کنترل انتخاب دلیت میکنیم متن خودم مساوی. خب دیگه من بالای فوند در قسمت فوند زمانی که متن خود انتخاب کنم از قسمت فوند میتونم بالای فرمتش تغییرات وارد کنم. مثلا از این قسمت میتونم انواع مختلف خط ها ازش انتخاب کنم بالاش تطبیق کنم یا از این قسمت اندازه خط ما را میتونیم بزرگ بسازیم. با این اندازه میتونیم اندازه متن ما را افزایش بدیم و از این قسمت رو میتونیم اندازه متن ما را چی کنیم کاهش بدیم. از این قسمت میتونیم افزایش بدیم. و از این قسمت هم چند کیز است که ما متن ما را فعلا به اساس چی است به اساس سنتنس کیز است، یعنی حرف اول بزرگ حرفای بعدی کوچک. این به اساس جملات معیاری است. اگر خواستیم که تمام حرفا به حرف کوچک تبدیل شود لاور کیس انتخاب کنیم. لاور کیس تمام حرفا رو به حرف کوچک چی میکنه تبدیل میکنه و در این قسمت ها هم از لحاظ گرامری اشتباه میگیره. اگر خواستم که تمام حرفا بزرگ باشه اینجا کپیتال کیس یا اپر کیس انتخاب میکنم. تمام حرفا رو چی کرد بزرگ ساخت. و همچنان ما در این قسمت داریم چی کپیتالایز ایچ ورد. هر کلمه را میگم هر کلمه حرف اولش چی باشه بزرگ باشه. مثلا وی بزرگ باشه در اینجا پی بزرگ باشه در اینجا ای بزرگ باشه. زمانی که کپیتالایز ایچ ورد انتخاب کنم هر کلمه حرف اولش چی شد بزرگ شد. توگل کیز هر کلمه حرف اولش کوچک شد برعکس کپیتال کیز کپیتالایز ایچ ورد به این شکل. حرف اول هر کلمه کوچک دیگه تمام حرفاش بزرگ. حرف اول هر کلمه کوچک. این فرمت های تکست است که ما میتونیم اکش انتخاب کنیم. در بعض جا میتونیم از استفاده کنیم. و همچنان اگر ما از این قسمت بیایم میتونم متن خود یک فرمت بدم. مثلا این بولتش میسازم. از این قسمت میتونم متن خود ایتالیک یا به شکل مایل بسازم. از این قسمت هم میتونم به متن ما چی بدم اندرلاین بدم یا یک خط در زیر باشه. انواع مختلف خط ها میتونیم اکش انتخاب کنیم. یا میگه مثلا نباشه نه اگه انتخاب کنم مثلا خط نمی باشه. مور اندرلاین های بیشتر است یا میخوایم یک رنگ متفاوت باشه رنگش مثلا چی باشه برنگ سرخ باشه به شکل اندرلاین میده. هر قسمت یک قسمتی که مثلا متن مشابه باشه میتونیم از این اندرلاین ها استفاده کنیم. و همچنان اگر خواستیم بالای متن ما خط باشه به این شکل از این استفاده مسترکتور یک خط بالا چی میکنه بالای هر متن ما یک خط کش. هر قسمت را که انتخاب کرده باشیم بالای ادمو تطبیق میشه به این شکل. انتر میکنیم. مثلا من نوشته میکنم H2O فرمول آب است. من میخوام که این دو به شکل قاعده قرار یعنی به قاعده قرار با او خاطر من میگم چی سابسکریپ انتخاب میکنم. سابسکریپ یعنی چی میکنه به قاعده متن ما رو به قاعده انتخاب میکنه به قاعده میبره. امو کلمه که انتخاب کردیم یا امو حرفی که یا کاراکتر که انتخاب کردیم. مثلا میخوایم که او به توان باشه یا مثلا نوشته میکنیم که مثلا 4 به توان 2 به این شکل 2 را انتخاب میکنم. اگر بگیم سابسکریپ به مجرد که من بالای سابسکریپ کلیک میکنم چی میشه به توان بلند میره به این شکل. متن خود را انتخاب میکنیم. اگر خواستیم که دیزاین های مختلف که به این شکل اینجا دیزاین های مختلف دیجا هست که تمام از یا از قبل آماده شده است از یا هم میتونیم استفاده کنیم بالای متن خود. مثلا این دیزاین زمانی که دیزاین انتخاب کردم خب این را دیلیت میکنم یک چیز نوشته میکنم که
دیزاین خوبتر معلوم شود. کمک ایره بزرگتر می‌سازیم. از این قسمت میایم دیزاین‌های مختلف از یک دیزاینش انتخاب میکنیم. زمانی که دیزاین انتخاب کردم، این دیزاین هم میتونیم بالاش تغییرات هم وارد کنیم. به طرف راست باشه که دیزاین ما دیده شود. اوتلاین 4 طرف خطایشه. هر قسمت یعنی 4 طرف خطش میگیم مثلا به رنگ سرخ باشه. به این شکل داخل متن رنگ آبی است اما 4 طرفش رنگای سرخ داره. میتونیم که این رقم هم بسازیم. بعد از این قسمت میایم طرف راست اینجا وید برش هم میتونیم کمتر بسازیم یا دیزایناش مختلف به این شکل باشه. از دیزاینا میتونیم استفاده کنیم. و خطا هم خطای مختلف میتونیم برش زیادتر هم بسازیم. از این قسمت شادو سایه، یک سایه داشته باشه. سایه‌اش به کدام به چه شکل باشه. مثلا میخوایم سایه زیادتر باشه یا کمتر. سایه های مختلف هست که در قسمت بالاش میتونیم تطبیق کنیم. مثلا به این شکل. و از این قسمت ما دیگه چی داریم؟ دیگه در این قسمت رفلکشن چی؟ یعنی انعکاس داشته باشه. یک نوع منعکس شده باشه، یعنی به طرف یعنی به شکل که سر یک شیشه مانده شده باشه، به این شکل یک انعکاس داشته باشه. گلو یک شعاع داشته باشه به این شکل. از دیزاین ها میتونیم استفاده کنیم. و همچنان در این قسمت داریم چی؟ نمبر استایل. اگر نمبر باشه، نمبرهای مختلف است، استایل مختلف است، میتونیم یک استایل انتخاب کنیم برای نمبر. مثلا به این شکل میگم طرف راست باشه متن ما. از این استایل ها میتونیم بالای نمبر هم استفاده کنیم. مثلا میخوایم که به این شکل باشه. متن خود انتخاب میکنم، اول کنترل ای انتخابش میکنم. حالا بالایش اگر میتونیم از این به این شکل از دیزاین ها برش استفاده کنیم. دیزاین مختلف هست که بالای خط تطبیق میشه. همچنان خطای مختلف دیگه خطا اگر داشته باشیم میتونیم از دیزاین ها هم استفاده کنیم. دیزاین هایی هست که تغییرات اندک یا کوچک بالای متن چی میکنه؟ وارد میکنه. این دیزاین تمامش بالای خط بود که دیزاین های آماده شده است، از ما میتونیم استفاده کنیم. و همچنان ما در این قسمت دارم چی؟ هایلایت. از قسمت هایلایت مثلا میخوایم عقب متن ما یا زمینه یا بک‌گراند متن ما یک رنگ داشته باشه. اینجا میتونم یک رنگ انتخاب کنم، مثلا به چی شکل. این رنگ خوبتر مثلا شد. و همچنان با خود متن، اگر خود متن انتخاب کنم میخوایم خود متن ما رنگش چگونه باشه. مثلا به این دیزاین. زمانی که متن انتخاب کردم، دیزاینش انتخاب کردم، اگر خواستم همین دیزاین ها نباشه یعنی فرمتش از بین بره، از این قسمت چی کلیر آل فرمت انتخاب کنم، تمام فرمتش چی میکنه؟ از بین بره. بجز این فرمت هایلایت ما میتونیم خود ما از این قسمت بگیم نه، اصلا فرمت نداشته باشه. بیایم بالای آپشن هاش. در قسمت فوند ما در اینجا دو نوع فوند داریم، یکی لاتین فوند داریم، یکی کامپلکس فوند. کامپلکس فوند مربوط به خط دری میشه و لاتین مربوط به خط انگلیسی میشه. خط انگلیسی را ما تمام تغییراتی که در این قسمت آوردیم منبع اصلیش در این قسمت است، از این قسمت ساپورت میشه. مثلا ما خطی که میخواستیم دیزاینش تغییر بدیم، از این قسمت هم وجود داره، در اینجا هم وجود داره. و همچنان ریگولار متن ما به شکل عادی باشه یا ایتالیک به شکل مایل باشه و یا هم بولد به شکل چی؟ دبل. از این قسمت هم سایزش هم انتخاب میکنیم که سایزهای مختلف هست، میتونیم یکش انتخاب کنیم که سایز ما در این قسمت هم داشتیم. و این قسمت هم مربوط خط دری می باشه که مثلا و از این قسمت آل تکست مربوط تمام تکست ها میشه. این چی مربوط تمام تکست ها میشه؟ مثلا از این قسمت میخوایم که یک اندرلاین داشته باشه. مور اندرلاین که در قسمت داشتیم، از این قسمت میتونیم اون رو تطبیق کنیم بالاش. مثلا رنگ متن ما رو دیگه انتخاب میکنیم یا اندرلاین، و این قسمت هم رنگ اندرلاین ما که به چه شکل باشه. استراکتور رو یک خط بالاش کشف میکنه که ما در این قسمت داشتیم. دبل استراکتور رو دو خط کشف میکنه که ما در این قسمت نداشتیم. مثلا اگر زمانی که متن خود انتخاب کنم بگویم دبل استراکتور رو بالاش میکنه دو خط، از این قسمت میتونیم دو خط اضافه کنیم. بالای متن چی میکنه؟ دو خط اضافه میکنه. اگر خواستیم که ساب اسکریپت بتوان چی میکنه؟ میگیم بتوان بلند ببر. یک عدد انتخاب میکنیم به شکل ساب اسکریپت بود. این ساب اسکریپت یعنی با قاعده است و سوپر اسکریپت بتوان. اینجا هم ما داریم امور ساب اسکریپت با قاعده و سوپر اسکریپت بتوان چی میکنه؟ بلند میبره. اسمال کات یعنی حرف به این شکل دیزاین میته. مثلا حرف اول بزرگ و دیگه حرفا بس دیزاین حرف کوچک اما حرف بزرگ باشه. مثلا متن خود انتخاب میکنم، با مجرد اوکی بگم حرف اول بزرگ معلوم میشه و دیگه حرفا هم به اندازه حرف کوچک پایان آمده اما حرفش بزرگ است. میتونیم میره کم بزرگتر بسازیم، درستتر فهمیده میشه.
مثلا میایم از این قسمت بالاش تطبیق میگم چی اسمال کپس انتخاب کنم، بالای متن تطبیق میشه. خب دیگه در این قسمت ما داریم چی آل کپس. آل کپس چی میکنه؟ متن ما را به حرف بزرگ میسازه. هر کاراکتر یا حرفا که باشه تمام شب چی میکنه؟ متن که انتخاب کرده باشیم به حرف بزرگ تبدیل میکنه. آل کپس انتخاب کنید با مجرد اوکی بگوییم حرف ما چی شد؟ به حرف بزرگ تبدیل شد تمام حروف. و دیگه ما در این قسمت چی داریم؟ هایدن. هایدن چی میکنه؟ پنهان میکنه. یک قسمت متن انتخاب میکنم میرم میخوایم پنهان شه. مثلا با یک چیز نشون میکنم به شکل ما ریپورت نشون میکنم مساوی به شکل من متن دارم میخوایم که در این قسمت یک قسمت متن چی کنم؟ پنهان کنم. میره انتخاب میکنم و ایره چی میگم؟ از این قسمت میگم هایدن. با مجرد که من این قسمت یا آپشن فعال میکنم چی میکنه؟ او را پنهانش میکنه. به این شکل پنهان کرد. اگر خواستی دوباره بیاری میتونی از این قسمت انتخاب کنی، اول جایش پیدا کنی و بعد از اون میتونی بیاش که ما بعد او قبلا خوانده بودیم. اگر خواستی که متن آیا پنهان شده به او صورت ما چی میگیم؟ تمام متن یک بار کنترل ای انتخابش میکنیم. ما از این قسمت چی میگیم؟ هایدن. آپشن هایدن چی میکنیم؟ غیر فعال میکنیم. با مجرد که اوکی بگویم چی میشه؟ متن ما دوباره پیدا شد. دیگه ما در این قسمت ما چی داریم؟ ادوانسد. در قسمت ادوانسد کاراکتر اسپیسینگ، فاصله بین کاراکتر یعنی حروف. فاصله بین حروف فعلا 100% است. میخوام میره اگر کمتر بسازم فاصله بین خطا کمتر میشه. به این شکل میتونید در اینجا نمونهش ببینید. فاصله هر چی کمتر بسازم به این شکل فاصله کم میشه. هر چی 100 بلندتر برم فاصله چی میشه؟ فاصله بین خطا زیادتر میشه. با مجرد که اوکی بگیم بالای متن هم تطبیق میشه. دیگه ما در این قسمت چی داریم؟ اسپیس. اما فاصله ای که در قسمت ما داریم میتونیم با حالت نرمال باشه یا اکسپاندد زیادتر فاصله باشه که میتونیم قسمت زمان که زیادتر گرفتیم از یه هم میتونیم اندازه‌اش تعیین کنیم که مثلا چقدر ده. بعد اندازه‌ای که عدد بلند بردم میریم با اندازه چی میشه؟ فاصله بین خطا اضافه میشه. اگر خواستی کمتر باشه این قسمت میریم چی انتخاب میکنیم؟ کاندنسد. کاندنسد انتخاب کنیم فاصله بین خطا چقدر کمتر ساخت. ما میتونیم با فاصله چی میگیم؟ دو دیگر هم کمتر بسازیم. و از این قسمت پوزیشن موقعیت متن ما. موقعیت متن ما در کجا باشه؟ در پایان باشه یا در قسمت بالا. اگر این قسمت انتخاب کردم ریست یعنی در قسمت بالاتر قرار میگیره دیگه هم میتونیم اندازه‌اش تعیین کنیم. اگر از این قسمت بریم به قسمت پایینتر باز هم به قسمت پایینتر قرار میگیره میتونیم اندازه‌اش تعیین کنیم به شکل که با چقدر پایان باشه. اینا میتونیم بالای متن هم تطبیق کنیم. و از این قسمت هم ما امو خطی که ما در قسمت استفاده میکنیم اون خط چی میکنه؟ انتخاب میکنه. نشان میده که نمبر خطی که ما استفاده میکنیم چند است. 11 است که خطی که استفاده میکنیم. با مجرد که اوکی بگویم بالای متن هم تطبیق میشه. این بود درس امروز ما.